به دنیای ارتباطات رادیویی خوش آمدید. این ویدئو رفتار امواج رادیویی موج کوتاه HF یا های فرکانسی و تکنولوژی استفاده از آنها را مورد بررسی قرار می‌دهد. ما با انواع ذرات و امواج نامرئی احاطه شده ایم که بعضی از آنها باعث می‌شوند در صورت وجود میدان‌های الکتریکی و مغناطیسی امواج الکترومغناطیسی ایجاد شود. امواج الکتریکی و مغناطیسی در جهتی عمود برهم هستند و با سرعت نور در فضا حرکت می‌کنند. امواج الکترومغناطیسی حتی می‌توانند از طریق خلاء نیز حرکت کنند. این امواج به اشکال مختلف بوده و دارای فرکانس و دامنه میباشند. یک شکل از این امواج رادیویی نام دارند. امواج رادیویی از طیف وسیعی از امواج الکترومغناطیسی تشکیل شده‌اند که از امواج رادیویی سیگنال‌های ناوبری دریایی BLF گرفته که فرکانس بسیار کم سیگنال‌های کشتی تا سیگنال‌های EHF فرکانس خیلی بالای ماهواره‌ها را شامل می‌شوند. ما در اینجا می‌خواهیم بر روی امواج رادیویی فرکانس بالا یا HF و نحوه استفاده آنها با توجه به فرکانسشان در طیف امواج یعنی بین 3 تا 30 مگاهرتز صحبت کنیم. طیف وسیع از رادیوهای HF پیشرفته بین 1.6 تا 30 مگاهرتز است. حال ببینیم این امواج چگونه اختراع شدند. همه چیز با رساله جیمز کلارک ماکسول در مورد برق و مغناطیس در سال 1873 آغاز شد. اولین امواج رادیویی 15 سال بعد توسط هاینریش رودولف هرتز آزمایش شد. در سال 1901 میلادی مارکونی با موفقیت ارتباط بیسیم به شکل امواج تلگرافی با علائم مورس را از کورنوال انگلستان تا نیوفاندلند کانادا در فاصله 3000 کیلومتر از یکدیگر نشان داد. بنابراین امواج رادیویی مورد استفاده مارکونی موج رادیویی HF بود. در این فیلم شما آنتن فرستنده را با علامت TX و آنتن گیرنده را با علامت RX مشاهده می‌کنید. در اینجا 3 روش ارسال امواج در فرکانس HF صورت می‌گیرد. ابتدا امواج زمینی که برای ارتباط از راه دور و مستقیم تا 20 کیلومتر را به خوبی پشتیبانی می‌کند. دومین روش ارسال از طریق ارسال امواج مستقیم است که برای ارتباط راه دور بین ایستگاه‌های زمینی و هواپیما به کار می‌رود. و در نهایت آخرین روش امواج آسمانی هستند که در این روش سیگنال ارسالی پس از ارسال به لایه یونوسفر جو به زمین برمیگردد و با این کار ارتباطات راه دور را فراهم می‌کند. همانطور که می‌بینید موج آسمانی حداکثر مسافت مورد نیاز را برای انتشار سیگنال در جو پوشش می‌دهد. زاویه امواج رادیویی، لایه یونوسفر و زاویه آنتن عوامل مؤثر در ناحیه پوشش خواهد بود. امواج رادیویی HF پس از انعکاس از یونوسفر در نقطه‌ای از قاچ کره زمین به پایان می‌رسند. پس محل دریافت آنها بستگی به زاویه ارسال آنتن و جهتگیری آن به سمت لایه یونوسفر دارد که هر چقدر به افق نزدیکتر باشد به مسافت دورتری ارسال می‌گردد. به همین خاطر در برخی نقاط کره زمین موجی دریافت نمی‌گردد. لایه یونوسفر اطراف جو زمین خود از چندین لایه مختلف حاوی ذره یون‌های باردار تشکیل شده است که امواج HF را منعکس می‌کند و نور خورشید باعث تضعیف و نازک شدن آنها می‌شود. بدین علت است که شب‌ها صدای رادیویی HF واضح‌تر به گوش می‌رسد. نامگذاری این محدود از نزدیکترین لایه موجود در روز به نام لایه D تا دورترین آنها از زمین یعنی F2 است.
رایج‌ترین روش استفاده شده برای انتشار سیگنال HF لایه F1 و F2 است. ضخامت این لایه‌ها بین روز و شب تغییر می‌کنند. قانون لایه یونسفر برای امواج رادیویی HF بدین صورت است که در طول روز و حوالی ظهر که خورشید بیشترین تأثیر را دارد، فرکانس‌های بالاتر HF باید مورد استفاده قرار گیرند و در حوالی شب تا صبح فرکانس‌های پایین‌تر. بدین علت است که معمولاً در فرستنده‌های HF آنتن‌ها را به اصطلاح آنتن مورد استفاده روز و آنتن مورد استفاده شب می‌نامند. برخی از عوامل دیگر می‌توانند روی امواج HF تأثیرگذار باشند. شراره‌های خورشیدی که به صورت سیکل‌های دوره‌ای پدید می‌آیند می‌توانند لایه یونسفر را تغییر دهند. از آنجایی که نیروگاه‌های تولید برق در واقع نویز الکتریکی تولید می‌کنند، دریافت سیگنال HF را با اختلال همراه می‌سازند. جدا از این عوامل، ارتباطات رادیویی HF به چند عامل دیگر بستگی دارد، مانند قوانین رادیویی محلی و برنامه‌ریزی مقررات سازمان‌های تنظیم مقررات رادیویی برای فرکانسی که باید مورد استفاده قرار گیرد. بنابراین اگر آنتن مناسبی برای دریافت و ارسال این امواج دارید، ارتباط رادیویی HF باندی قابل اعتماد برای مخابرات راه دور بدون استفاده از هر گونه خط تلفن و یا اینترنت میباشد. باند فرکانسی موج کوتاه یا HF به علت توانایی در مکالمات راه دور که اغلب بین قاره‌ای میباشد، از محبوبیت فراوانی در بین علاقه‌مندان رادیو برخوردار است. فیلم های فرکانسی یا HF محصول 1988 که در ایران با نام دنی و پیتر پخش شد، داستان دو دوست است که از طریق رادیوی موج کوتاه با یکدیگر آشنا می‌شوند. پسر بچه‌ای به نام دنی در امریکا و دیگری پیتر که مردی تنها است و در یک ایستگاه فرستنده ماهواره‌ای در کوههای آلپ کار می‌کند. پیتر به طور تصادفی به یک دوربین مخفی جاسوسی در یک خانه مرتبط می‌شود و کشته شدن یک مرد را از طریق آن دوربین نظاره می‌کند. اما او نمی‌داند این اتفاق در کجا افتاده است. هزاران مایل دورتر سرگرمی رادیویی موج کوتاه دنی باعث تماس وی با پیتر می‌شود و با هم راز قتل را افشا می‌کنند. در مجموعه بیادماندنی اسکیپی کانگوروی بوتزار، سانی هاماند از طریق رادیو در کلاس درس شرکت می‌کرد. در انیمیشن های ژاپنی مانند پونیو به وجود خیلی عظیم رادیوموتورهای این کشور و استفاده آنها از این فناوری پی میبریم. حتی در مجموعه سیمپسون ها اشاره به رادیوموتوری فراموش نمی شود. یکی از اشارات کاربرد افسانه‌ای رادیوی موج کوتاه را می‌توان در سریال لحظات 17گانه بهاری که در ایران با نام جنگ سرد نمایش داده شد مشاهده نمود. اشترلیتز جاسوس نفوذی شوروی در زمان آلمان نازی به سازمان گشتاپو بود که از طریق دریافت و ارسال پیام‌های رمز با مسکو و حاکمان کرملین در ارتباط بود و علت لو رفتن و شناسایی وی توسط گشتاپو نیز اثر انگشتش روی فرستنده رادیو بود. ماجرای رادیوی استرنشن یا ستاره کوچک یکی دیگر از حوادث جاسوسی در زمان جنگ سرد بود. رادیوی مارک استرنشن یا ستاره کوچک اولین رادیوی ساخته شده تمام ترانزیستوری کشور آلمان شرقی در سال 1958 بود. از آنجایی که در آن سالها داشتن رادیوی موج کوتاه و استفاده از آن در کشورهای بلوک شرق ممنوع و در حکم جاسوسی بود، این رادیو صرفاً برای دریافت فرستنده محلی در باند موج متوسط ساخته شده بود.
محبوبیت این رادیو بین مردم در بلوک شرق سازمان جاسوسی آلمان غربی BND را بر آن داشت تا با ساخت مبدل که قطعه کوچکی بود و اتصال آن به رادیوی موج متوسط رادیو را تبدیل به موج کوتاه می‌کرد، بدین طریق پیام‌های خود را به راحتی و بدون کوچکترین شکی به مأموران خود در بلوک شرق مخابره کند. با این اوصاف مبدل‌های زیادی به طور مخفیانه از طریق جاسازی در وسایل مختلف نظیر اسباب بازی به آلمان شرقی سرازیر شد. مبدل BND در واقع یک میکسر یا مبدل پایین بود که در باند MW سیگنال خروجی با فرکانس 1500 کیلوهرتز تولید می‌کرد. مشکل این مبدل این بود که کریستال قسمت نوسان‌ساز دستگاه چنان سیگنال شدیدی را تولید می‌کرد که میشد وجود آن را به راحتی در خارج از ساختمان متوجه شد و این امر را مستعد یافتن جهت رادیوی گیرنده و کشف آن می‌کرد. در اوج جنگ سرد و در یک عملیات جاسوسی در ایران، سرلشکر نیروی زمینی شاهنشاهی احمد مقربی معاونت اداره پنجم و ریاست رکن پنجم ستاد ارتش و مسئول خرید اسلحه از امریکا و دیگر کشورهای غربی در سال 1356 به جرم جاسوسی برای اتحاد جماهیر شوروی دستگیر شد. وی به مدت 30 سال برای KGB خدمت می‌کرد و 11 سال به طور مستمر با اسم رمز مرد با سفارت شوروی در تهران در ارتباط بود. این رادیو رو باید بوریس به شما داده باشه. بله کاملا درسته. یک شب به اتفاق بوریس به محل سفارت در شهر رفتن و این رادیو رو اونجا در اختیار من گذاشت. با این رادیو چه کاری انجام میدادید؟ با این رادیو هم میتونستم علائمی بدم و هم علائمی دریافت کنم. ممکنه طرز کارش رو تشریح بفرمایید؟ بله. این رادیو ظاهراً یک رادیوی معمولی مارک سونی است. اینم توسط شوروی‌ها دستکاری شده. در قسمت آمپرسنج دستگاه وسیله مدرن الکترونیکی جاسازی شده. وقتی من این دکمه رو فشار میدادم بنابر موقعیت و نیازمندی 1، 2 یا 3 نقطه قرمز کوچک روشن میشد. یک نقطه قرمز علامت این بود که همه چیز عادیه و پیام گرفته شده. این علامت معمولاً یک روز بعد از دریافت پیام از ضبط صوت روشن میشد و پس از حصول اطمینان مبنی بر اینکه پیام دریافت شده با فشار دادن به این دکمه نقطه قرمز محو میشد و من نوار ضبط شده رو پاک میکردم. در روزهای شنبه با فشار دادن این دکمه چنانچه 2 چراغ روشن میشد علامت این بود که افسران اطلاعاتی شوروی برای ملاقات حضوری ساعت 21:30 روز بعد منو احضار کردن. 3 چراغ به مفهوم خطر بود. چنانچه اون علامت رو میدیدم میبایستی بعد از گرفتن تأییدیه به وسیله علامت دیگری در روی تیر چراغ برق قراردادی بلا فاصله دستگاه ها و کلیه وسایل جاسوسی رو نابود میکردم و منتظر دستور تلفنی شوروی ها میشدم که البته هیچ وقت مورد استفاده قرار نگرفت. بله. من با توجه به اعتراف صریح متهم کشف وسایل مخابراتی و الکترونیکی حاضر در دادگاه و اعمال و اقدامات متهم کیفر متهم را به استناد بند 4 ماده 313 قانون دادرسی و کیفر ارتش خواستارم. دادگاه پس از سخنان متهم وارد شور شد و متهم دوباره به اتفاق آرا به اعدام محکوم گردید. متهم تقاضای فرجام گزارشی به شرف عرض رسید، ولی
به استناد فرمایش تاریخی شاهنشاه آریامهر مبنی بر این که اگر به من و خانواده‌ام خیانت شود خواهم بخشید، ولی اگر به مملکت خیانت شود بخششی در کار نیست. مفاد بند 4 ماده 313 قانون دادرسی و کیفر ارتش درباره متهم اجرا گردید. این که اغلب تصور می شود در طول جنگ سرد رادیوهای جاسوسی هرگز در عمل به کار نیامده‌اند اشتباه است. در بحرانی واقعی در تاریخ 14 آبان 1357 گروهی شامل 300 زن که روسری بر سر داشتند به سفارت انگلستان در تهران یورش برده و سفارت را به آتش می‌کشند. چند لحظه قبل برق و خط تلفن سفارت توسط منابع ناشناس قطع می‌شود، طوری که پرسنل سفارت در داخل آن به دام می‌افتند و نمی‌توانند جهان را از این موضوع مطلع کنند. یکی از اپراتورهای بیسیم از طریق تونل مخفی خود را به بیرون می‌رساند و بلافاصله فرستنده موج کوتاه مدل MK123 را که به دور از سفارت پنهان شده بود مستقر کرده و توسط آن با منطقه داروین در شمال استرالیا بر روی فرکانس تماس اضطراری و با استفاده از سیگنال رمزگذاری شده مورس پیام می‌فرستد. دولت بریتانیا بلافاصله اقدامات لازم از طریق کانال‌های دیپلماتیک برای متوقف کردن حمله به سفارت را انجام می‌دهد. چندین هفته بعد حادثه مشابهی برای سفارت امریکا در 13 آبان رخ می‌دهد که به اشغال سفارت می‌انجامد. فرستنده موج کوتاه MK123 جزء رادیوهای مخفی و بسیار جمع و جوری بود که برای استفاده توسط سرویس‌های شبه نظامی مخفی و دیپلماتیک انگلستان توسط استیو دورمن از واحد ارتباطات ویژه در GCHQ طراحی شد و در سال 1955 به عنوان جایگزین مدل‌های پس از جنگ جهانی دوم معرفی شد. به علت کارایی فوق‌العاده این دستگاه تعدادی در اختیار SAS یا همان نیروی ویژه ارتش انگلستان، واحدهای MI6 و تمامی سفارتخانه‌های انگلستان در سراسر دنیا قرار گرفت. این فرستنده در یک کیف برزنتی زیتونی رنگ و جعبه حمل و نقل چوبی خاکستری حمل می‌شد. مجموعه رادیویی در یک محفظه فلزی نسبتاً کوچک با رنگ خاکستری قرار داشت و می‌توانست مستقیما به انواع ولتاژهای اصلی برق شهر وصل شود. از 3 بلوک تشکیل شده بود: واحد منبع تغذیه در وسط، گیرنده در سمت چپ و فرستنده در سمت راست. این 3 واحد بر روی یک صفحه پایه آلومینیومی نصب شده بودند و با یک سری شاخه و پریز به هم متصل می شدند و آن را به یک وسیله بسیار قابل استفاده تبدیل می کردند. فرستنده و گیرنده این دستگاه بین امواج کوتاه 2.5 الی 20 مگاهرتز کار می کرد که در 3 دامنه تقسیم شده بود. فرستنده رادیویی MK123 با قدرت 25 وات فقط به طریق سیگنال مورس پیام ارسال می کند و از نوع رادیو تلفنی نمی باشد. به همین علت بالاترین امنیت را در ارسال پیام دارد. می توان آن را با استفاده از کلید مورس داخلی، گوشه، جلو و سمت راست یا یک کلید خارجی با سرعت حداکثر 40 کلمه در دقیقه کلید زد. در کتابچه راهنمایی همراه رادیوی MK123 روش کار با دستگاه و انواع آنتن‌های داخلی و مخفی و همینطور جدول لایه‌های یونسفر متعلق به جو قاره اروپا جهت استفاده اپراتور آن ذکر گردیده است. بعد از 31 شهریور 59 و حمله رژیم عراق به کشور ایران به رهبری صدام و پیشروی برق‌آسای ارتش عراق به خاک ایران، صدای مکالمات بیسیم آنان برای ایرانیان نامفهوم بود. ارتش ایران در زمان پهلوی توسط ارتش امریکا تجهیز شده بود و اغلب مجهز به بیسیم‌های باند VHF بود که برای ارتباطات تاکتیکی نزدیک به کار می‌رفت. ارتش عراق با دور شدن از سرزمین خود و ورود به خاک ایران به رادیویی با برد بیشتری نیاز داشت. با توجه به روابط خوب رژیم صدام با غرب در آن زمان،
شرکت انگلیسی راکال مأمور تجهیز ارتش عراق به تجهیزات و وسایل مخابراتی شد که در آن سالها دستگاه‌های رادیویی موج کوتاه راکال مدل سینکال سی با قابلیت حمل توسط نفر و خودرو را به ارتش عراق تحویل داد. برای برقراری امنیت ارتباطات هم یک رمزکننده ساخت راکال مدل MA4224 ضمیمه بیسیم نمود. دستگاه رادیویی موج کوتاه 20 وات راکال مدل سینکال سی با قابلیت مدولاسیون SSB جزء بهترین نمونه‌های ساخته شده دهه 70 میلادی در بحبوحه جنگ سرد به شمار می‌رفت که با داشتن بدنه پلاستیکی از حجم و وزن خوب و استقامت بالایی در شرایط مختلف آب و هوایی برخوردار بود. در عملیات بدر که ایران به عمق خاک عراق نفوذ کرد، رمزکننده راکال نیز به غنیمت گرفته شد، ولی ارتش عراق از این موضوع بی‌خبر بود. از آنجایی که مکالمات سری و فوری و حتی نامه‌نگاری ارتش عراق با این دستگاه صورت می‌گرفت، همه چیز برای ایرانیان عیان شده بود. این رمزکننده دارای 1000 میلیارد حالت کلید است. متخصصین ایرانی پی بردند که تعداد کلیدهای این رمزکننده در شرایط خاصی به 64 حالت میرسد. در نتیجه توانستند 15,000 ساعت نوار مکالمه سری ارتش عراق را رمزشکنی کرده و در اختیار بگیرند. تو دست رزمندها افتاده نه. خاطره‌ای که شهید بابا نظر تو کتاب خودش از همین نوع دستگاه‌ها یاد کرده، حالا تو کربلای 5 وقتی 30 دستگاه از این بیسیم‌های راکال میگیرن خیلی ذوق میکنه. در روزهای جنگ سرد که دشمنی امریکا و شوروی بالا گرفته بود، با اوج گرفتن جنگ این دو ابرقدرت در ایران سازمان مجاهدین خلق تحت تأثیر و نفوذ شوروی در صدد اصلاح رژیم پهلوی برآمد و تنها راه تغییر شرایط را مبارزه مسلحانه دید. بنابراین تحت تأثیر رادیو عاصفه پروپاگاندای جنبش فتح فلسطین در اردن ملاقاتی صورت داد و در نهایت فتح تعهد هر گونه کمک نظامی در حیطه امکاناتشان نسبت به سازمان را پذیرفت. نیروهای زیادی از اعضای سازمان در پایگاه‌های فتح در لبنان، اردن و سوریه آموزش دیدند. با بالا گرفتن تضادهای بین مجاهدین و ارگان‌های انقلابی جمهوری اسلامی در سال 60، اعضای آنها به منظور تأسیس رادیو مجاهد و تماس با حزب دموکرات کردستان ایران عازم کردستان شدند و با نماینده وقت سازمان آزادیبخش فلسطین ملاقات کردند. او قرار بود فرستنده‌های اهدایی سازمان آزادیبخش فلسطین را به مجاهدین تحویل بدهد. در جریان تحویل گروه متوجه می‌شود که فرستنده‌های رادیویی نه هدیه سازمان آزادیبخش فلسطین بلکه هدیه دولت عراق است. دستگاه فرستنده و گیرنده آماتوری ساخت شرکت یائسوی ژاپن با توان خروجی فرستنده 10 وات بود که صدای آن در محدوده استان کرمانشاه، کردستان و آذربایجان غربی شنیده میشد. مجاهدین به رادیویی نیاز داشتند که امواج آن تا تهران برسد. پیام فوری برای هسته مقاومت هوشنگ 332 پیام برای هسته مقاومت هوشنگ 332 نامه‌ای که از طریق رابطتان در خارج از کشور برای ما فرستاده بودید را دریافت کردیم. برای اینکه ارتباط شما هرچه زودتر با سازمان برقرار شود، اولا ما رو میگه جهت تماس به رابطتان در خارج از کشور بدهید. ثانیاً روز و ساعتی را جهت تماس مشخص کنید تا از طرف سازمان با شما تماس بگیرند. سعی کنید در سرپل خود حضور داشته باشید. فرستنده دوم را با البته همون حدودی مثلا 100 وات راه اندازی کردیم، روی مثلا فرکانس متراژ 38 متر راه افتاد. ما دومین اکیپی بودیم که از تهران به سمت منطقه یعنی کردستان حرکت کردیم. در واقع ما اونجا فهمیدیم که این استودیوی صدای مجاهد که ما
صداش رو قبلا تونسته بودیم در تهران با شوق و ذوق خیلی زیاد و از بین پارازیت بشنویم، اینجاست و از اینجا صدای مجاهد برنامه‌هاش تهیه میشه. یکی از فرماندهان نیروی هوایی پیشنهاد می‌کند از هواپیمای خفاش برای کشف محل فرستنده مجاهدین استفاده کنند، یعنی هواپیمای 330 هرکولس دوره پهلوی که مختص جنگ الکترونیک ساخته شده بود. هواپیمای کم صدای غول‌پیکر در ارتفاع بسیار پایین از لای شکاف کوه‌ها عبور می‌کرد. اپراتورهای داخل هواپیما متوجه شدند که امواج رادیو توسط آنتن‌های بسیار کوچک به قله کوه کشیده شده. لحظاتی بعد پیامی با رمز به بمب‌افکن‌های فونتون مخابره می‌شود که معنی و مفهوم آن مختصات محل فرستنده رادیو مجاهد است. ما تونستیم دستگاه‌های فرستنده و ژنراتور رو به قطعات کوچکتری تقسیم بکنیم که بتونیم توسط قاطر یا توسط تعدادی نفر اون رو حمل و نقل بکنیم. جمهوری اسلامی ابتدا با ارسال پارازیت‌های قوی سعی در اختلال امواج رادیو مجاهد را داشت، اما مجاهدین با جابجایی سرور یا فرستنده اصلی امواج پارازیت را خنثی می‌کردند. سازمان‌های امنیتی و تیم‌های تجسس جستجوی گسترده‌ای را برای کشف این ایستگاه رادیویی آغاز کرده بودند. حتی اعضای دستگیر شده هم از محل استقرار آن بی اطلاع بودند. به جز اپوزیسیون‌های مسلحی که با دولت‌هایشان مبارزه می‌کنند، قاچاقچیان و کارتل‌های مواد مخدر نیز از رادیوی موج کوتاه برای ارتباط با یکدیگر و هماهنگی بین کاروان‌هایشان به هنگام حمل مواد مخدر استفاده می‌کنند. از جمله اینها می‌توان به قاچاقچیان مواد مخدر در افغانستان اشاره کرد که با در دست داشتن تجهیزات رادیویی که توسط طالبان از ارتش این کشور به غنیمت گرفته شده، در لابلای محدوده باندهای آماتوری موج کوتاه با یکدیگر صحبت می‌کنند. در سال 2000 پرونده پیدا کردن یک جاسوس کشور کوبا در سطح بالای مقامات امنیتی امریکا در FBI در اولویت قرار گرفت. 2 سال بود که ماموران FBI دنبال این جاسوس بودند و معدود اطلاعاتی که داشتند دسترسی جاسوس به اطلاعات محرمانه و خرید یک لپتاپ توشیبا بود. بعد از مدت‌ها جستجو بین کارمندان مختلف و کوچکتر کردن لیست افراد با بررسی آنها به 20 نفر نهایی رسیدند. یکی از این 20 نفر آنا مانتز بود. مامورین FBI پس از تفتیش کیف وی برگه‌ای را پیدا کردند. با جستجوی متن‌های رمز شده به صورت اعداد در آرشیو سازمان NSA متوجه شدند که این اعداد 2 سال پیش توسط رادیوی موج کوتاه که همیشه یک سری عدد نامفهوم را تکرار می‌کند پخش شدند. دستورات به صورت اعداد از یک رادیو پخش می‌شد. آنا آنها را دریافت و رمزگشایی می‌کرد و اطلاعات را طبق دستورالعمل به واسطه می‌داد تا به کوبا برساند. آنا در 17 سال جاسوسی برای کوبا هیچ مدرکی از محل کارش خارج نکرده بود و فقط با به خاطر سپردن اطلاعات احتمال دستگیری خودش را بسیار کم کرده بود. با دستگیری آنا مانتز پخش پیام‌های رمز از طریق رادیوی موج کوتاه متوقف نشد و تا همین الان هم به کارش ادامه می‌دهد. کارشناسان امنیتی معتقدند که این مسئله نشان می‌دهد که هنوز کوبا و دیگر کشورها جاسوسانی در امریکا دارند و همکاران آنها توانستند به کارشان ادامه دهند. ایستگاه‌های رادیویی اعداد محدود به این موارد جاسوسی نیست و چندین ایستگاه رازآلود و عجیب هم هستند که سال‌هاست ذهن بسیاری را به خود درگیر کرده و افراد زیادی در پی رمزگشایی پیام این رادیوها هستند. Zulu, Foxtrot, November, Tango, Uniform, Mike,